سکوت شهر با صدای شلیک یک گلوله و تماسی به 911 شکسته میشه. وقتی پلیس به کرایم سین میرسه، جسد یک زنی رو میبینه که روی زمین افتاده بود و نشونه هایی از خشم و انتقام توی صحنه کاملا مشهود بود. از همون ابتدا پلیس میفهمه این یک قتل ساده نیست. این یک قتل معمولی نیست و پلیس درست فهمیده بود. این قتل ریشه های عمیقی در گذشته تاریک و فراموش نشدنی یه آدم داشت. گذشته‌ای که به یکی از جنجالی ترین فرقه های مذهبی تاریخ گره خورده بود، اما چه چیزی قاتل رو به این نقطه رسونده بود؟ من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر که به داستانهای هیجان انگیز و واقعی علاقه دارید، دعوتتون میکنم که همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع ما بپیوندید. زنگوله کنارش رو هم بزنید تا وقتی من ویدیوی جدید میذارم زودتر از همه مطلع شید. همونطوری که توی اینترو فهمیدید، پرونده امروز راجع به یک فرقه است و میخوایم چیزهای خیلی زیادی رو امروز راجع به این فرقه با هم بررسی کنیم. نقطه آغاز این فرقه از دهه 60 میلادی بود، دهه‌ای که در خیلی از مسائل به دهه تحول معروفه. دهه‌ای که زنان توی آمریکا در حال جنگیدن برای داشتن حق و حقوق بودن، دهه‌ای که آمریکایی‌های آفریقایی تبار در حال جنگیدن برای تبعیض نژادی بودن، در حال گرفتن خواستار حقوق اولیه‌شون بودن، برای اینجور چیزا داشتن مبارزه می‌کردن. از اون طرف آمریکا درگیر جنگ با ویتنام بود و سرمایه‌داری بسیار توی کشور حاکم بود. مردم خواستار صلح و آرامش بودن، اعتمادشون رو نسبت به دولت کاملا از دست داده بودن و شرایط خیلی پیچیده و آشفته‌ای بود. متاسفانه اکثر مردم نمیتونستن جنگ رو متوقف کنن و وضعیت رو تغییر بدن. اما لایف استایلشون که دیگه دست خودشون بود. به این فکر میافتن اوکی درسته ما نمیتونیم شرایط رو در کشور تغییر بدیم، اما زندگی خودمونه که میتونیم عوض کنیم. خیلیا رو میارن به عشق آزاد و کامیونیتی لیوینگ یا مثلا همون زندگی دست جمعی، خیلی مد شده بود. از طرف دیگه عده‌ای دلشون به لذت‌های گذرا خوش بود، مثل لذت‌هایی که بعد از مصرف مواد مخدر یا الکل میاد سراغ آدم. کمتر باعث میشد فکر و خیال کنن، با مصرف مواد از دنیای واقعی، از شرایط بد کشور، از جنگ، از سختی‌ها جداشن و توی عالم خودشون سیر کنن. اما با گذشت زمان فهمیدن که نمیتونن از واقعیت فرار کنن و مصرف مواد مخدر و نوشیدنی‌های الکلی و اینجور چیزا برای مدت کوتاهی میتونه آرامششون رو حفظ کنه، آرومشون کنه و به اصطلاح تا یه حدی میتونن های بشن، درانک بشن. بعد از اینو میخوان چی کار کنن؟ باز دوباره برمیگردن به ریالیتی. ما رسیدیم به اواخر دهه 60 و بعضی از جوانها به مدت یک دهه، جوانهایی که خیلی داشتن با باورهای مذهبی، با تابوها، با اینجور چیزا مبارزه می‌کردن، بعد از مدتی تبدیل میشن به مسیحیای پروپاقرص و خیلی معتقد. به یه نقطه‌ای میرسن تو زندگیشون که میبینن ما دنبال آرامش درونی هستیم و خب معمولاً وقتی آدم‌ها توی این پوینت قرار میگیرن، چه چیزی اون آرامش درونی رو براشون فراهم میکنه؟ خدا و دین و مذاهب و اینجور چیزا. میگن که یعنی باورشون اینطوری میشه که خدا و دین تنها چیزهایی هستن که میتونن ما رو به لحاظ معنوی آروم کنن و حالا درسته که ما در این دنیا زندگیمون خیلی سخته، اما حداقل اون دنیا رو از دست ندیم و چنین تفکراتی.
تعداد این جوانهایی که داریم ازشون صحبت میکنیم و خیلی ناگهانی لایف استایلشون رو تغییر دادن، تا چند روز پیش داشتن بر علیه مذاهب صحبت میکردن یا فعالیت میکردن و الان خودشون رو آوردن شدیداً به مسیحیت، کم نبود. انقدر زیاد بود که توی روزنامه ها ازشون صحبت میشه، توی یه دوره‌ای توی مثلا مجله های معروف مثل مجله تایمز در موردشون صحبت میشه و اسم مقالات رو، اسم اون دوران رو میذارن دوران انقلاب مسیحیت. خب حالا ما الان توی یک دوره‌ای هستیم که جوانها خیلی علاقه پیدا کردن به مسیحیت، حالا باورهای کم بالا پایین تر، اما کلیتش یه چیزه، یک موج خیلی بزرگی اتفاق افتاده و چه موقعیه؟ بهترین موقع است برای اینکه کالت‌های مسیحیت ظهور پیدا کنن. فرقه‌ای که می‌خوایم در موردش امروز صحبت کنیم به اسم فرقه بچه‌های خدا معروفه، اما در حال حاضر دیگه با این اسم نمیشناسنش، بیشتر با اسم فامیلی اینترنشنال یا مثلا خانواده بین المللی شناخته میشه. این فرقه هم مثل هر فرقه‌ای از همون ابتدا بزرگ و گسترده نبود، بلکه با گذشت زمان تونست ممبرهای بیشتری رو به خودش جذب کنه. اوایلش ممبرهای این کالت بیشتر تشکیل شده از تینیجرها و نوجوانها بودن. برای همین اون اوایل اسمشون چی بود؟ نوجوانان در راه مسیح. حالا کی مؤسس این فرقه بوده؟ آقایی به نام دیوید برگ که ما بیشتر میخوایم ازش صحبت کنیم. دیوید برگ توی اواخر دهه 40 سالگی زندگیش به سر می برد و تصمیم میگیره توی همون هولوش مثلا 40 سالگی که بوده بهتره که یه فرقه راه اندازی کنم. دیوید خیلی رندوم میرفته به کافه های شهر توی ایالت کالیفرنیا و مسیحیت رو توی جاهای مختلف، کافه ها، رستوران ها، اینجور جاها تبلیغ میکرد. به عنوان یه مرد بالغ همیشه میرفت سراغ افرادی که جوانترن، سنشون کمه، نوجوانها، اینجور آدمای کم سن و سال رو تارگت قرار میداد و همین موضوع خب یه زنگ خطر خیلی بزرگه. اما روش کاری دیوید فرق داشت با حالا خیلی از فرقه هایی که اصولشون روی مسیحیت بوده و حالا بعدها یه سری تغییراتشون به وجود اومد و ما با هم بررسی کردیم. چرا؟ دیوید سعی میکرد مسیحیت رو توی قالب مدرن و زیبا برای تینیجرها پرزنت کنه. مثلا از اون عشق آزادی که خیلی از نوجوانها توی اون دوران بهش باور داشتن کاملا حمایت میکرد. برخلاف مسیحیای بسیار افراطی و سنتی که در مورد روابط جنسی خیلی سختگیرن، اصلا دیوید سختگیری نداشت. اصلا اینطوری نبود. برعکس میگفت سکس نمایانگر عشق، سکس لازمه زندگی، روابط جنسی شیرینن، زیبان و خب این صحبت ها میتونه برای کودکان، برای نوجوانها خیلی جالب باشه دیگه. دیوید و خانواده‌اش توی موسیقی هم بسیار فعال بودن و بخش زیادی از تبلیغاتشون رو هم همراه با همین موسیقی انجام میدادن و همین باعث میشد که جوانهای خیلی بیشتری بهشون رو بیارن. دیوید یه اتوبوسی تهیه کرده بود. روی این اتوبوس گنده بنری زده بود که ما غذا و سرپناه رایگان در اختیار هر کسی که بخواد میذاریم. نوجوانها رو سوار این اتوبوس میکرد، به صورت دست جمعی با هم جاهای مختلف میرفتن، در طی مسیر آواز میخوندن، میزدن، میرقصیدن و مدام در مورد خدا و اعتقاداتشون صحبت میکردن و خب این تبلیغ غذای رایگان و سرپناه رایگان و اینجور چیزا خودش باعث میشد خیلی ها غذای مفت دیگه مثلا پاشیم بریم. یه واقعا همچی حالتی بود. یعنی اون موسیقی بود برای آدم ها، برای نوجوان ها خیلی جذاب بود. اون صحبت های آزاد راجع به روابط جنسی بود، این سرپناه و غذای مجانی بود. همه اینا یه سری شاخه های بسیار مثبتی بود برای تبلیغات و مارکتینگ این کالتی که الان دیوید داره راه اندازی میکنه. بیشتر چه کسایی جذب فرقه دیوید میشدن؟ جوانایی که خیلی تو زندگیشون سردرگم بودن، میخواستن به زندگیشون یک نظم و ترتیبی بدن، یه سر و سامونی بدن. جوانهایی که خیلی درگیر اعتیاد بودن، میخواستن اعتیاده رو بذارن کنار، ولی خب
مثلا نمیدونستن چطوری باید این کارو کنن. جوانها و تینیجرهایی که از جامعه طرد شده بودن، هوملس بودن یا حتی هوملس هم نبودن، با خانواده زندگی میکردن اما شرایط خوبی رو توی خونه نداشتن و اونجوری هم نبود که بتونن واسه خودشون تو خیابون زندگی کنن. خب الان میدیدن که میتونن برن به دیوید ملحق شن، جا و سرپناه که بهشون میده، آب و غذا هم بهشون میده، در رابطه با روابط جنسی هم که سختگیری نداره و انقدر همه چیز اوپن مایند داره جلو میره. خب چی از این بهتر؟ دیوید یک همسرم داشت به نام جین و گفتیم دیوید و همسرش با هم میرفتن تا این فرقه رو تبلیغ کنن. از یه جایی به بعد رفته رفته انقدر جوانای مختلف هی بهشون جوین میشن که دیوید میشه مثل پدر نداشتهشون و جین هم مثل پدر نداشته. منظورم اینه که والا شاید خیلی هاشون هم پدر داشتن ولی باش صمیمی نبودن. از این نظر جین هم میشه مثل مادرشون یا حالا به اصطلاح همون مادر نداشتهشون. حالا بریم یه مقدار با خود دیوید و جین بیشتر آشناشیم، ببینیم مثلا این زن و شوهر چجوری بودن، خود دیوید کودکیش چطوری بود. دیوید با جین میلر توی سال 1944 ازدواج کرده بود. این کاپل 4 تا بچه داشتن. فرزند اولشون یک دختر بود به نام فیت، فرزند دومشون یه پسر بود به اسم جاناتان، فرزند سومشون هم یک پسر بود به اسم پاول و آخرین بچهشون یک دختری بود به نام لیندا. این فرقه‌ای که دیوید درست کرده بود خیلی یونیک و خاص به نظر می رسید، چون نه خیلی سنتی بود و نه خیلی روشن فکرانه. در واقع یه چیزی بین این دوتا بود، گیر کرده بود. اما بریم سراغ سرگذشت خود دیوید. حالا از این فرقه بیشتر براتون میگم. ببینیم چه عواملی باعث شده که اصلا اون لیدر بشه و اون هم نه یک لیدر معمولی یک کالت بلکه لیدر یک فرقه جنسی پدوفایل. بله درست شنیدید، این فرقه هم مثل 10 فرقه‌ای که با هم بررسی کردیم قرار نیست متاسفانه روند نرمالی داشته باشه. دیوید توی 18 فوریه سال 1919 در کالیفرنیا به دنیا اومد. پدر و مادر دیوید هر دوتاشون مسیحی بودن، مذهبیای خیلی پروپاگورس بودن، مبلغهای مسیحیت بودن و مادر دیوید ویرجیانا نقش خیلی مهمی در این قسمتی که در این خط زمانی که کودکی دیوید ما هستیم داره و جزو اعضای توی خانواده‌ای هم هستش که همه واقعا ازش حساب میبرن. حالا یکم از خود ویرجینیا مادر دیوید بهتون بگم. ویرجینیا هم توی یک خانواده مسیحی به دنیا اومد. اونا هم خیلی مذهبی بودن اما مسیحیای ثروتمندی بودن. زندگیش زندگی خوبی بود، هیچ وقت کم و کسری نداشت. اما با وجود اون جو مذهبی که توی خونه و خانواده‌اش وجود داشت و میدید، خودش آدم مذهبی نبود از ابتدا. حالا این که مذهبی نبود یه بحث، حتی خودش رو ایتیست نام میبرد، میگفتش که من خدا ناباورم. زمانی که توی کالج بود همه میگفتن که خب ویرجینیا که یک انسان خدا ناباوره، یعنی اصلا اینطوری بودش. اما یه سری اتفاقا میفته که مسیر ویرجینیا تغییر میکنه. ما اینجا 2 تا روایت داریم. توی بعضی از روایت ها میگن که دلیل این تغییر مسیر ویرجینیا از خدا ناباوری به دین و مذهب و مسیحیت 2 تا روایت وجود داره. توی یه روایت میگه که ویرجینیا داشته یه بار اسب سواری میکرده. گفتیم تو خانواده خیلی ثروتمندی بود دیگه، اسب سواری جزو ورزش‌های خیلی معمولیشون بود. داشته اسب سواری میکرده، از اسب میافته پایین، کمرش خیلی شدید میشکنه و خیلی حالت مثلا دکترها گفته بودن تو دیگه مثل روز اولت نمیشی و جوابش کرده بودن، اما بالاخره بعد از مدتی بهبود پیدا میکنه و این رو معجزه خدا و مثلا مسیحیت و اینجور چیزا میبینه. روایت دوم میگه که ویرجینیا برای اولین بارداری و زایمانش خیلی اذیت شد، خیلی زایمان سختی رو داشت و بعد از اون 5 سال زمینگیر میشه. بعد از زایمان اولش 5 سال زمینگیر شده بوده، نمیتونسته تکون بخوره، نمیتونسته اصلا از توی تخت بیاد بیرون و بعد یه روز به طرز معجزه آسایی
سلامتیش رو به دست میاره، از تخت پا میشه، هاللویا، سر پا میشه و تصمیم میگیره که من دوباره باید به خدا رو بیارم، این معجزه خداست، خدا برای من این کار رو کرده و از آدم خدا ناباور دوباره تبدیل میشه به یک معتقد خیلی سفت و سخت. این رو هم بهتون بگم، ویرجینیا اولین مبلغ مسیحیت، اولین زن مبلغ مسیحیت در تاریخ آمریکا بوده و خب ما حالا نمیدونم شما خودتون کدوم روایت رو باور میکنید. با عقل امروز میشه فهمید اون داستان 5 سال زمینگیر شده بوده و یهو بلند شده و اینا یه مقداری دروغه، یه مقداری میدونید اقراق، یک مقدار بزرگ نماییه و خب اینطوری نبوده و خیلی ها هم با این نظر موافقن. خیلی ها میگن که ویرجینیا اینطوری نبوده، تظاهر میکرده و برای جلب توجه به مردم، برای اینکه نشون بده معجزه براش اتفاق افتاده و خدا شفاش داده، این داستانها رو تعریف میکرده. در واقع ویرجینیا اصلا چندین و چند سال زمینگیر نشده بوده. بعدها که رو آورده به مسیحیت گفته خب حالا مثلا ازش پرسیدن چی شده که تو از خدا ناباوری گرایش پیدا کردی به مسیحیت، یه داستانی باید تعریف میکرده دیگه. مثلا نمیتونسته بگه نون توشه پول توشه، که نمیتونسته اینجوری رک بگه، که برای همین با یه داستانی سرهم میکرده. خب چه داستانی بگم؟ اوکی، میگم من اولین زایمانمو کردم، بلا بلا بلا، اینجوری شد اونجوری شد و چیزی که من برای شما تعریف کردم. خب این از مادرش. بریم سراغ پدر دیوید. اسم پدر دیوید هیامار بود. هیامار یک موسیقیدان سوئدی بود و هیامار هم مذهبی بود. عادت داشت در عین حال که به نقاط مختلف، به شهرها و کشورهای مختلف سفر میکرد، مسیحیت رو همراه با موسیقی تبلیغ میکرد و خب این کار که مسیحیت رو مثلا با ساز و آواز و رقص و این آدم تبلیغ کنه، دیوید از پدرش یاد گرفته. ویرجینیا و هیامار مشخصه چجوری با هم آشنا میشن. حالا یه جوری آشنا میشن دیگه، مثلا تشکیل خانواده میدن، بچه دار میشن و زندگیشون اینطوری بود که یک بند یا یک گروه موسیقی که مخصوص مسیحیت بود، مخصوص موسیقی هایی که مربوط به مسیحیت رو اجرا میکردن، میخوندن، تمام مدت دین و مذهب رو تبلیغ میکردن در قالب همین رقص و دست زدن و موسیقی. خب دیوید هم توی چنین محیطی بزرگ شد. همیشه میدید که مادر و پدرش از مسیحیت صحبت میکنن، میرقصن، آواز میخونن، موسیقی یاد گرفت. یکی از خاطراتی که دیوید هیچ وقت فراموش نکرد و همیشه ازش تعریف میکرد این بود که وقتی بچه بوده یه پرستاری داشته. این خانم پرستار به جای اینکه برای دیوید لالایی بخونه تا آرومش کنه، داستان بخونه تا آرومش کنه و باعث بشه که بخوابه و خب حالا هر کار نرمال دیگه‌ای که یک شخص به عنوان پرستار باید برای یک کودک انجام بده، یه کار دیگه‌ای میکرد. با دستها و دهنش آلت تناسلی دیوید رو لمس میکرد و این در حالیه که دیوید سنش خیلی کمه. یه بار مادر دیوید ویرجینیا مچ این پرستار رو میگیره، در حالی که این پرستار داشت همچین کاری با دیوید میکرد. صحنه رو میبینه، خیلی عصبانی میشه، پرستار رو به شدت کتک میزنه و اخراجش میکنه. خب این تجربه داره نشون میده که دیوید خودش قربانی یک شخص پدوفایل بوده، ولی بعدها دیوید تو صحبتاش میگه من از این ابیوز جنسی لذت میبردم و حتی دلم برای اون پرستار خیلی سوخت که مادرم کتکش زده و اخراجش کرده. دیوید یک مقدار بزرگتر میشه، اما از سنین خیلی کوچیک به خاطر اون کاری که اون پرستار کرده بود، یا حالا میشه حداقل گفت یکی از عواملش کار اون پرستار بوده، با یه سری مسائلی که مربوط به بزرگسالا هست و کودکان نباید درگیرش بشن آشنا میشه. مثل این که الان 6 سالش شده و یاد گرفته که باید خودش رو لمس کنه، باید یه سری کارها با اندام جنسیش انجام بده و این کار میتونه براش مقداری لذت بخش باشه و البته داره تابو شکنی میکنه دیگه. توی یکی از همون بارایی که سن 6 سالشه، مثل حالا شاید حتی بگیم مثل خیلی از بچه‌های دیگه از روی کنجکاوی داره اندام جنسی خودش رو لمس میکنه، مادرش میبینتش. ویرجینیا چی کار میکنه؟ دست دیوید رو میگیره، میبره جلوی کل اعضای خانواده دیوید رو نگه میداره، یه چاقو برمیداره و جلوی بقیه دیوید رو تهدید میکنه که اگر
یه بار دیگه این کارو کنی من مثلا شندولتو میبرم، مثلا همچه حالتی، من آلت تناسلیت رو با چاقو میبرم. و این تهدید حالا خیلی تهدید تندی بود دیگه، خیلی سفت و سخت و با دعوا و اینا. ولی این تهدید مادرش باعث نشده بود که دیوید دیگه این کار رو نکنه. میکرد، اندام جنسی خودش رو لمس میکرد، میگفتش که از همون دوران کودکی خیلی برام حالت ساتیسفاینگ بود، خیلی بهم لذت میداد. فقط دیگه جلوی مادرش این کار رو نمیکرد، یعنی تمام فوکوسش روی این بود که من موقعی خودم رو لمس کنم که مادرم نزدیک نباشه، مادرم من رو نبینه. این خاطراتی که من برای شما تعریف کردم و دیوید بارها و بارها برای فالووراش و ممبرهای اون کالت تعریف میکرد، از حسش میگفت، به بهانه لذت روی ابیوز، روی موضوع ابیوز کلن سرپوش میذاشت. و همینطور مادر و پدر بچه هایی که توی فرقه بودن رو منیپولیت میکرد، بچه هاشون رو مورد آزار و اذیت جنسی قرار میداد و تظاهر میکرد که این رفتار عادیه. برخلاف سایر فرقه های مسیحی، دیوید به فالووراش توصیه نمی کرد که باید روابط جنسیتون رو پرایوت نگه دارین، نباید بچه ها مثلا ببینن، نباید بقیه بفهمن. اتفاقا خیلی هم تشویقشون می کرد که نه، رابطه جنسی نباید مخفی باشه. خیلی در رابطه با روابط جنسی و سکس صحبت می کرد، می گفت سکس کردن یک نوع عبادته، بچه ها باید از سن کم شاهد روابط جنسی بزرگسالها باشن تا بفهمن از کجا اومدن، تا یاد بگیرن رابطه جنسی درست برقرار کردن رو. و خیلی این حرفا عجیبه، اما این روشی بود که دیوید توی اون کالت داشت پیاده می کرد. نظر خیلی از سروایور هایی که از این فرقه تونستن بیان بیرون، در واقع نجات پیدا کنن، آدم هایی که تونستن نجات پیدا کنن، این بوده که این هست که کار دیوید، رفتارهای دیوید از خاطرات دوران کودکیش نشأت میگیره، مثل چند تا چیزی که من عقب‌تر براتون تعریف کردم. و خب حالا یه خاطره دیگه هم از دوران کودکی دیوید میخوام بهتون بگم. دیوید وقتی 7 سالش بوده با یکی از کازینای همسن و سال خودش رفته بودن، یه جایی قایم شده بودن و داشتن همدیگر رو لمس میکردن و یکی از آنکلاش هم اونجا حضور داشته و شاهد این کارشون بوده. حالا باز اینجا 2 تا روایت وجود داره. توی یک روایت میگه که آنکله وایساده بوده، داشته میدیده این 2 تا دارن همو لمس میکنن، 2 تا کودک 7 ساله، و آنکلش هم داشته با دیدن این صحنه خود ارضایی میکرده، خودش رو لمس میکرده. و یک روایت دیگه میگه که آنکله دیده بوده و به روی خودش نمیاره، یه ذره تماشاشو میکنه و بعد سرشو میندازه و میره. یعنی هیچ چیزی گریبانگیرشون نمیشه بعد از این اتفاق. و دیوید توی هر 2 تا روایت حالا این هست که دیوید آنکلش رو دیده، با هم چشم تو چشم شدن، این صحنه رو دیده که آنکلش داره تماشاشون میکنه. خب خیلی سمیه دیگه، اصلا انگار همه توی این خانواده اینا مثلا حالت مسمومن، تاکسیکن، یکی پدوفایل، یکی نمیدونم دروغگو، یکی شیاده. و دیویدی که توی چنین محیطی بزرگ شده، الان فرقه درست کرده و بیشتر راجع به این فرقه صحبت کنیم. دیوید تینیجرها و کودکای فرقه رو، حتی بچه‌های خودش رو تنبیه‌های فیزیکی خیلی شدیدی می‌کرد و بقیه پدر و مادرهای توی فرقه رو هم تشویق می‌کرد که شما هم باید با بچه‌هاتون همین کارا رو بکنید. باید بسیار کتکشون بزنید، هر جا حرفتون رو گوش نمی‌کنن تنبیه فیزیکی کنید، چون این کار باعث میشه که بچه مطیع بشه و بهتون بیشتر احترام بذاره. میگم با بچه‌های خودش همین کارو می‌کرد. این مسائل توی خانواده‌ای که دیوید توش بزرگ شده بودن واقعا نرمال بود. دیوید خیلی وقتها بابت کارهای اشتباهی که میکرد از پدر و مادرش کتک میخورد و دیوید 40 خورده ساله به جای اینکه روی تراماهاش کار کنه، درمانشون کنه، الان داره اینا رو نورمالایز میکنه. مادر دیوید، ویرجینیا، وقتی دیوید 50 سالش بود از دنیا میره و یادتونه دیگه دیوید سختگیری های خیلی زیادی رو توسط مادرش دیده بود، بسیار تنبیه شده بود، تراماهای خیلی زیادی از همون سن کم توسط مادرش براش به وجود اومده بود و
یه جورایی از مادرش ویرجینیا متنفر بود. یعنی از همون دوران جوانی که دیگه سنش بالاتر رفته بود، خونه زندگی و ایناشو کلا جدا کرده بود و رفته بود سراغ زندگی خودش و عامیانه بخوام بگم مامی ایشوز داشت. بعد از این که میفهمه مادرش مرده، انگار دنیاش تغییر میکنه. انگار اون بستگی‌های ذهنی، بستگی‌های درونی که براش وجود داشت بعد از مرگ مادرش از بین میره. میتونه به سکس لایفش بیشتر برسه، بیشتر بپردازه. مثال میزنم، مثلا تا قبل از 50 سالگی، تا قبل از اینکه مادرش بمیره، خیلی با شرم و خجالت با همسرش رابطه جنسی برقرار میکرد. ولی بعد از مرگ مادرش ویرجینیا، دیوید یه حالتی میشه که همه باید آزاد باشیم و همه با هم رابطه جنسی داشته باشیم و غرایز جنسی خودش رو مثلا به بقیه نشون میداد. خیلی دنبال این بود غرایز جنسی خودش رو برآورده کنه. دیگه از اون ور بوم افتاده بود، مثلا به خانواده ها میگفت جلوی بچه‌هاتون رابطه جنسی داشته باشید، بذارید بچه‌ها ببینه. و یه جوری شده بود که خیلی بهش میگن هرزگی دیگه، با همه زنها میخواست رابطه جنسی برقرار کنه و یه حالت هرزه مانندی به خودش گرفته بود. از همین پوینت به بعد هم میشه که ابیوزهای دیوید شدیدتر میشن. مثلا به خانم‌های عضو فرقه میگفت که حق ندارید سوتین بپوشید و به هر قسمت از بدن خانم‌ها که دلش میخواست هر موقع دست میزد، بهشون تعرض میکرد و میگفت، نمیدونم چجوری مثال بزنم، مثلا تبرکه، نمیدونم واقعا چجوری باید توصیفش کنم. میگفتش که مثلا اشکال نداره، من به عنوان فرستنده خدا اوکیه که به بدن شماها دست بزنم. میدونید یه همچین چرت و پرتایی. خیلی راحت با دخترهای کم سن و سال فرقه سکس میکرد، با دخترهایی که زیر 18 سال هستن و رسما علنا خودش رو به عنوان رهبر فرقه محق میدونست که این کارو کنه. میگفت این حق طبیعی منه به عنوان رهبر به هر کسی که دلم خواست دست بزنم. رسما زنها رو به چشم ابزار جنسی میدید. ابزار جنسی که برای برطرف کردن نیاز جنسی مردها خلق شدن. اگر کسی اعتراض میکرد یا از دستوراتش پیروی نمیکرد، دیوید شیمش میکرد، بهش تعرض کلامی میکرد، جایگاه بالا و خوبش رو بین اعضا از دست میداد. بقیه اعضا مجبور بودن به خاطر اینکه احترام و مثلا حالا علاقه و آپشن های دیوید رو از دست ندن، اون آدم رو هم طرد کنن. میدونید یه حالت دیکتاتوری که تو خیلی از فرقه ها ما با هم بررسی کردیم دیگه، در این فرقه هم حاکم بود. مثل هر فرقه دیگه‌ای این فرقه هم فعالیت‌ها و باورهای خودش رو به صورت دستنویس اسناد می‌کردش و توی یکی از همین نوشته‌ها دیوید یه جواب خیلی تندی به اعتراض یکی از اعضای فرقه داده بود. یکی از اعضای فرقه مثلا اعتراض کرده بود که بابا این چه وضعشه دیگه، گند و گوهش رو بالا آوردی و یه ذره خودمون رو جمع کنیم و من این رفتارهای تو رو حتی به عنوان لیدر این فرقه قبول ندارم. و جواب دیوید این بود: ما توی این فرقه یه خدای سکسی، یه دین سکسی، یه لیدر سکسی و فالوورهای جوون سکسی داریم. اگر کسی از روابط جنسی خوشش نمیاد بهتره برید و به سوتین بستنتون ادامه بدید. خوشبختی ما رو از بند پوشیدگی و شرم از برهنگی رها میکنه. ما از ابتدای آفرینش مثل آدم و حوا اوریان وارد این دنیا شدیم. اگر برخلاف این عمل کنید رنگ خوشبختی رو هیچ وقت نخواهید دید. یکی دیگه از شستشو مغزی‌های خیلی بزرگ دیوید دروغ گفتن و داستان‌های علمی تخیلی ساختن راجع به زلزله‌های شدید کالیفرنیا بود. خب توی آمریکا ما شاهد زلزله و آتش سوزی و گردباد و اینجور کلا خب بلایای طبیعی زیاد اتفاق میفته و دیوید اینطوری بود که اینا رو میچسبوند به خشم خدا و فالوورهاشو خیلی از این موضوع میترسوند. مثل اینکه چند وقت قبلم یک زلزله شدیدی اومده بود، خیلی کالیفرنیا رو تحت تاثیر قرار داده بود، مردم تعداد زیادشون مثلا خونه ها و اموالشون رو از دست داده بودن و دیوید اینجوری بود که اوکی چه موقعیت خوبی، بذار من به همین موضوع بچسبم. برای همین سوای اینکه میترسوندشون میگفتش که بهترین کار اینه ما توی نقاط مختلف آمریکا بریم، یعنی اعضاش رو میفرستاد به نقاط مختلف، به استیت های مختلف، به شهرهای مختلف، میگفتش که برید اونجاها پناه بگیرید.
که اگر یه وقت اینجایی هم که ما هستیم زلزله چیزی اومد هممون با هم نابود نشیم و افرادی باشن توی این فرقه که بتونن راه ما رو جلو ببرن. اما واقعیت این بود که هدفش چیز دیگه ای بود. میخواست فرقه رو پراکنده کنه تا کارهای غیر قانونیشو مثل تعرضهای جنسیش به زنان، مثل پدوفایل بودنش، اینا هیچ کدوم سرپوش بذاره روشون، هیچ کدوم به بیرون از فرقه درس پیدا نکنن. به هر حال هر چقدر جمعیت فرقه هی کمتر بشه احتمال اینکه اخبارش هم به بیرون درس پیدا کنه کمتر میشه دیگه. دیوید به فالووراش گفته بود که خدا از مردم آمریکا به خاطر گناههای بیشمارشون به شدت عصبانیه، میخواد آمریکا رو کلا نابود کنه، پس باید توی یک زمان مناسب به فکر مهاجرت باشید. و اتفاقا خیلی از اعضای فرقه این کار رو هم میکنن، مهاجرت میکنن به کشورهای دیگه و همین میشه که این فرقه از 50 تا کشور مختلف تونست عضو بگیره. لامصبا مثل ویروس پخش میشن با همین سرعت. و ما رسیدیم به اواسط دهه 70 که این کالت 10,000 تا عضو داره و دیگه دیوید اینطوریه که من اینجای پرونده خیلی قندیدم، ابراز نگرانی میکنه از اینکه تعدادشون رفته بالا. حالا چرا؟ میگه تعداد ممبرای کالت ما رفته بالا و ممکنه توی بهشت جا کم بیاریم. حالا راه حلش برای این مشکل چی بود؟ یه سری مسابقه درست میکرد و میگفت که ممبرها توی این مسابقات باید با هم بجنگن برای به دست آوردن جایگاهشون توی بهشت و هر کسی که برنده از این جنگ و مسابقه بیرون میومد جایگاهش توی بهشت محفوظ میشه. خیلی اعضا رو به این تشویق میکرد که شغلهای مدرنی اگر دارید بذارید کنار و از نعمتها و استعدادهای ذاتی و درونی خودتون کسب درآمد کنید. مثلا چی؟ مثلا برید تو خیابونا آواز بخونید، برقصید و در مقابلش از مردم پول بگیرید. و یا مثلا مبلغ مسیحیت باشید، مردم رو دعوت کنید به دین مسیحیت، مردم رو دعوت کنید به فرقه ما و بهشون بگید در حالا اگرم نمیخواید جوین شید مثلا به فرقه ما دیگه حمایت که میتونید ما رو بکنید، مثلا حمایت مالی ازشون بگیرید و تمام این حمایت های مالی رو مثل خیلی از فرقه های دیگه میذاشت تو جیب خودش و سود مالی تمام این چیزا برای دیوید بود. بچه ها هم توی این فرقه مجبور بودن که این کارا رو بکنن، باید برای فرقه پول در می آوردن، پس یعنی کار کشیدن از کودکان زیر سن قانونی توی این فرقه بسیار داره عادی سازی میشه. دیوید یه راه کسب درآمد برای خانم‌های عضو فرقه در نظر گرفته بود و اونم این بود که میگفت خانم‌ها با مردها برن لاس بزنن، مردها رو عاشق خودشون کنن، بعد باشون وارد رابطه جنسی بشن، در ازای این رابطه جنسی از اون مردها پول دریافت کنن و بعد پولش رو باید بیارن بدن به من. خانم‌های این فرقه هم این کارو می‌کردن چون باور کرده بودن، واقعا به این باور رسیده بودن به خاطر حرف‌های دیوید که ما این کار رو داریم در راه رضای خدا می‌کنیم و قرار پولش خرج برنامه‌های فرقه و تبلیغ مسیحیت بشه. خب این موضوع کم کم فاش میشه، کم کم همه میفهمن که یک فرقه‌ای هست که لیدرش داره خانوم‌های داخل اون فرقه رو تشویق میکنه به تن فروشی و پولی که اون خانوم‌ها در میارن رو کامل ازشون میگیره و برای خودش نگه میداره. برای همین بعد از مدتی رسانه‌ها به این خانوم‌ها، به این فرقه لقب کارگرهای جنسی خدا رو داده بودن. حتی دیوید به خانوما دستور میداد که حق ندارید از وسایل پیشگیری از بارداری استفاده کنید و سکس حفاظت نشده سکسیه که ما میخوایم. سکس حفاظت شده چیزی نیست که خدا دوست داشته باشه. به این ترتیب بچه هایی که به دنیا می اومدن نسل دوم این فرقه بودن و با عنوان بچه های مسیح توی این فرقه شناخته می شدن. قرار بود که این بچه ها توی محیط بسیار تاکسیک و زیر شکنجه های فیزیکی و روانی دیوید بزرگ شن. متاسفانه نوع زندگی این بچه ها از زمین تا آسمون با بچه های دیگه که عضو فرقه نبودن فرق می کرد. این بچه ها از ابتدا توی این فرقه چشمشون رو باز کرده بودن، یه محیط کاملا ایزوله شده رشد کرده بودن، خوندن و نوشتن و ریاضی رو در حد بسیار بیسیک یاد گرفته بودن و نه مثل خیلی از بچه های دیگه.
با آدم‌های محدودی در ارتباط بودن، همون اعضای فرقه، دنیا رو ندیده بودن، خیلی چیزا رو نمیدونستن. و ما هم بریم به سال 1978، سالی که دیوید رسما میاد اسم فرقه رو عوض میکنه، از بچه‌های خدا تصمیم میگیره اسم فرقه رو بذاره خانواده عشق. دوره سالیه که خیلی از خانوم‌ها خوششون نیومده از اون لقبی که بهشون دادن کارگرهای جنسی خدا و یه ذره تازه دارن سر عقل میان که مثلا ما نباید این کارو بکنیم و نرمال نیست و مثلا شستشون مغزیا داره از بین میره براشون و خیلی روک بخوام بگم دیگه دلشون نمیخواست به عنوان کارگر جنسی فعال باشن، دوست نداشتن برن با یه کسی رابطه جنسی داشته باشن، پول در ازش بگیرن و بعد بیارن اینو به دیوید بدن. پس شروع میکنن به اعتراض کردن به این راه و روشی که دیوید داره پیش میبره. دیوید چی کار میکنه؟ تمام معترضا رو از فرقه بیرون میکنه. چون دلش نمیخواست کنترل شرایط از دستش خارج شه، ترجیح میداد ممبرهای کمتری داشته باشم، اما همین ممبرهای تعداد کمی هم که هستن به من وفادار باشن. یه جورایی اصلا به نفعش هم شد این موضوع دیگه، به خاطر اینکه هر چقدر ممبرها کمتر بشن توجه رسانه ها و مردم به این آدم، به این کلن کالت کمتر میشه. برچسب هایی که بهش زده بودن که مثلا لیدری فرقه سازمان یافته است و زنها رو مجبور میکنه به تن فروشی و این آدم پدوفایله و از بچه ها داره بیگاری میکشه و اینجور چیزا، این اتهاماتی که نشون میداد فعالیت های غیر قانونی توی این کالت دارن، خب کمتر براشون اتفاق می افتاد. حالا یکم بیشتر راجع به ابیوز ها و کارهایی که دیوید با بچه ها توی این فرقه انجام میداد صحبت کنیم. دیوید از بچه ها میخواست که برهنه شن، وقتی که کامل برهنه‌ن برقصن، حالا یا کامل برهنه یا نیمه برهنه برقصن، ازشون فیلم میگرفت در حال رقصیدن و این فیلم ها همه دست خودش بود تا بعدن این فیلم ها رو نگاه کنه و حالا احتمالا خود ارضایی کنه. بودن پدر و مادرهایی که به این کار دیوید اعتراض میکردن، میگفتن که چیکار داری میکنی با بچه های ما و بلا استثناء شیم میشدن. دیوید واکنش خیلی بدی بهشون نشون میداد، از فرقه خیلی دور می شدن. خیلی وقتا تلاش می کرد مجدد متقاعدشون کنه که نه، ما کار بدی نمی کنیم، تمام این کارها برای اینه که عشقمون به خدا رو نشون بدیم و ما همه به هم نزدیک تر شیم. ممبرایی هم که کاملا متوجه رد فلگز شده بودن به معنای واقعی از دیوید می ترسیدن. میدونستن که کاراش اشتباهه، میدونستن که خط قرمزه، میدونستن که نباید بکنه، اما خیلی میترسیدن. وقتی به وضعیت زندگیشون نگاه میکردن میدیدن که نه پول داریم، نه سرمایه کافی داریم، نه خونه داریم، نه بیرون از این کالت حامی و ساپورتی داریم، نه شغلی، نه تحصیلاتی، هیچی نداریم و تنها چاره ما همینه که تن به فجایع داخل این فرقه بدیم و شرایط رو قبول کنیم، هر چند افتضاح. از طرف دیگه فکر میکردن اگر فرقه رو ترک کنن ممکنه به خدا پشت بکنن و اتفاقهای بدی براشون میفته، مرگ بدی براشون اتفاق میفته، سرنوشت خیلی بدی اتفاق میفته و بعد از مرگ مستقیم میرن تو جهنم. حالا خوب بود دیگه، اون نگرانی داشتن که فکرشون درگیر بود، میگفتن ما جا کم بیاریم توی بهشت. حالا یه سریتون هم میرین جهنم، این تعادل برقرار میشه، هم برای جهنمیا جا هست هم برای بهشتیا. ولی حالا جدا از شوخی واقعا باورشون این بود. خیلی های دیگه شونم از دنیای بیرون از اون فرقه میترسیدن، باور کرده بودن که دنیای خارج از فرقه بسیار خطرناکه، بسیار فاسد و کثیفه و اگر که ما بریم دووم نمیاریم. توی سال 1985 یه ذره دیگه بزنیم جلو، اتفاقی که دیوید تمام عمرش ازش میترسید داشت به واقعیت میپیوست. حالا چی بود؟ اخبار مربوط به فعالیت‌های وحشتناک این فرقه همینطوری داشت بین مردم دهن به دهن میپیچید، از این روزنامه به اون روزنامه، از این رسانه به اون رسانه و دیوید پنیک کرده بود. یه روز میاد تمام مدارک و دستنوشته ها، اسناد، عکس ها، ویدیوهایی که از فعالیت های این فرقه از بچه ها جمع آوری کرده بود رو نابود میکنه، اما خب هیچی تغییر پیدا نمیکنه.
چرا؟ چون خیلی از ممبرهایی که فرار کرده بودن از این فرقه و یا طرد شده بودن توسط این فرقه اون بیرون وجود داشتن، بر علیه این فرقه داشتن صحبت میکردن و خب مدرک خیلی محکمی هن، مدرک زنده هن دیگه برای اثبات جنایت های دیوید میبینه خب فایده نداره و یه ستبک میکنه، چی میگن، عقب نشینی انجام میده و اعلام میکنه که از این جا به بعد ما دیگه اصلا ممبر جدید نمیگیریم، هیچ کس حق نداره به عنوان ممبر جدید توی فرقه ما اضافه شه. از اون طرف میگه که چند تا سخنرانی الکی میکنه که هیچ کس حق نداره با ممبرهای زیر قانونی در این فرقه دیگه رابطه جنسی برقرار کنه، ولی خب همش ادا بود، همش حرف بود و در واقعیت هنوز همه چیز به همون افتضاحی داشت پیش میرفت که همیشه بود. حتی دیوید به خودش فکر میکنه که اگه من اسم فرقه رو عوض کنم همه چیز اوکی میشه. فکر کرده بود مثلا یوزرنیم اینستاگرامی چیزیه، یوزرنیمو که عوض کنه دیگه کسی نمیتونه پیداش کنه، اینم اگه اسم فرقه رو عوض کنه دیگه کسی نمیتونه پیداش کنه. خب حالا الان ما کامل راجب دیوید، راجب فرقش، راجب گذشته دیوید و خیلی چیزهای دیگه تا اینجا متوجه شدیم. میخوام راجب یک پسری به اسم ریکی صحبت کنم که نقش مهمی توی این پرونده داره. دیوید توی سال 70 از همسرش جین، همون همسرش که گفتیم 4 تا بچه داشتن و اینا ازش صحبت کردیم، طلاق میگیره و با یک خانم دیگه ای ازدواج میکنه به نام کرن زربی. کرن یک پسر نوزادی داشت به نام ریکی رودریگز. پسر و فرزند بیولوژیکال دیوید نبود. کرن از یک آقای دیگه‌ای با یک آقای دیگه‌ای این بچه رو به دنیا آورده بود و خب خیلی نوزاد بود که کرن دیگه با اون آقا در ارتباط نبود و با دیوید آشنا میشه و تصمیم میگیرن که با هم مثلا ازدواج کنن. اینجا ریکی خیلی سنش کم، نوزاده تو این خط زمانی. متاسفانه ریکی تبدیل میشه به موش آزمایشگاهی دیوید به معنای واقعی. دیوید میخواست فرمولهای مختلف رو برای نحوه تربیت بچه ها توی فرقه تست کنه، ببینه کدوم جواب نیست. پس حالا که دیده بود همسرش یه پسر نوزاد داره، از این موضوع سوء استفاده میکرد و به عنوان ناپدری سر ریکی هر بلایی که دلش میخواست میآورد. هر چیزی رو که دوست داشت باهاش امتحان میکرد، تست میکرد، هرچند اصلا این کارها انسانی نباشن. ریکی از همون نوزادی مورد ابیوز جنسی قرار می گرفت. دیوید تمام این ابیوزها و روش‌های تربیتی بیمارگونه و مریضی که روی ریکی پیاده می کرد و یادداشت می کرد. مثلا انگار یه ساینتیست، انگار مثلا دانشمند داره یه سری چیزا رو یادداشت می کنه. خیلی عجیبه. و تمام این یادداشت‌هاشو بعد از مدتی به صورت یک کتاب و راهنمای جامع برای تربیت فرزندا در اختیار مادر و پدرهای عضو فرقه میذاشت. اسم این کتابم گذاشته بود The Story of Davidito. توی این کتاب عکسای برهنه ریکی کنار دخترهای تینیجر برهنه چاپ شده بود و خیلی کتاب افتضاحی بود. ریکی یه پرستاری داشت به نام انجلا اسمیت. انجلا اسمیت نقش مهمی توی جمع‌آوری و گردآوری این کتاب داشت. انجلا شاهد تمام این ابیوزها بود. این اتفاقها، این ابیوزها رو مو به مو یادداشت میکرد، ازشون عکس تهیه میکرد، خیلی جاها توی مثلا نوشتن مطالب یا انجام بعضی از کارها به دیوید کمک میکرد. ریکی زمانی که زیر سن قانونی بود مجبور میشد با دخترهای تینیجر رابطه جنسی برقرار کنه. حتی با مادر خودش کرن هم چندین و چند بار مجبور شده بود رابطه جنسی برقرار کنه. دیوید با این کارش تلاش میکرد بقیه زنها و دخترها رو توی اون فرقه تشویق کنه که با پسر زیر سن قانونیشون، با پسر ماینرشون سکس کنن و همه این کارها از آزمایش هایی که روی ریکی انجام داده بود شروع شد و بعد به بقیه درس پیدا کرد. یعنی ریکی توی یه سنی بود که اصلا نمیدونست رابطه جنسی چیه و باید با دخترهای دیگه، باید با مادر خودش به اجبار رابطه جنسی برقرار میکرد. خیلی عجیبه. عقب‌تر در مورد سال 85 گفتیم که سال مهمی برای دیوید بود، چون که
جنایت‌هاش داشت فاش میشد و بیشتر از هر چیزی از فاش شدن ابیوزهایی که در حق ریکی کرده بود میترسید. یعنی تمام کارهایی که تو کل فرقه با اعضای فرقه انجام داده یه طرف، کارهایی که با ریکی انجام داده اصلا یه طرف دیگه. اما خب شانسی که میاره اخبار این ابیوزهاش توی اون کالت اونقدری بولد نمیشه، اونقدری ترند نمیشه که حالا پلیس بیاد و مثلا اینا رو بگیرن و در نهایت توی 1 اکتبر سال 94 در حالی که 75 سالش بود از دنیا میره. همسر دیوید یا همون مادر ریکی یعنی کرن دوباره ازدواج کرد و حتی لیدرشپ فرقه رو هم به عهده گرفت. زمانی که دیوید از دنیا رفت ریکی 19 سالش بود. 2 سال بعد از مرگ دیوید یعنی توی سال 96 در حالی که ریکی 21 سال است موفق میشه که از اون فرقه فرار کنه. فرار میکنه اما شرایط زندگی ریکی واقعا افتضاح بود. زندگیش کامل توی اون فرقه نابود شده بود. هیچ امید و انگیزه‌ای برای زنده موندن نداشت. مرگ رو به زندگی ترجیح میداد و فقط یه چیز اون رو سرپا نگه می‌داشت. فقط یه چیز بهش قدرت میداد برای ادامه دادن. اون هم کلمه‌ای بود به اسم انتقام. اولین کاری که میکنه این بود که به صورت پابلیک شروع میکنه راجع به تراماهاش صحبت کردن و تمام اتفاقهایی که توی فرقه میافتاد رو افشا میکنه. همه چیز رو میگه، تجربیاتش رو میگه، فارغ از این که خب حالا این حرفها خیلی شوکه کننده است و ممکنه خیلی برای اون فرقه هم بد تموم شه. توی یه وبسایتی شروع میکنه به فعالیت کردن، با روانشناس‌های مختلف حرف میزنه. میگه که توی این وبسایتش مثلا نوشته بودش که من درگیر اختلال PTSD هستم یا همون اختلال اضطراب پس از سانحه و دلیلش هم به خاطر بلاها و شکنجه هاییه که از بچگی تا به زمانی که من توی اون فرقه بودم یک سرم می آوردن جلوی چشمم، کارهایی که می کردن، کارهایی که با خود من انجام می دادن و اینا تو ذهن من مونده. هر روز از جلوی چشمم داره میگذره، هر روز عین یک نواریه که یک نفر توی مغزم پلیش میکنه و من نمیتونم پازش کنم. خیلی ریکی تلاش میکنه به زندگی عادی برگرده، تراپی میگیره. مثلا تراپیستاش بهش گفته بودن که مشکلاتت رو به بقیه بگو، صحبت کن، خودت رو خالی کن. خیلی تلاش میکنه با جوانهای همسن و سال خودش وقت بگذرونه اما واقعا خیلی فایده‌ای نداشت و در نهایت برمیگشت به همون غم و اندوهی که به خاطر زندگی سخت توی این فرقه براش به دست اومده بود. این اتفاقا، این که مثلا حالا با جوانای همسن و سال خودش بره بزنن برقصن، درگیر سری چیزهایشان که هر جوونی باید زندگیش رو اونجوری بگذرونه، گذرا و کوتاه مدت حواسش رو از مشکلاتش پرت می‌کرد. به معنای واقعی این فرقه زندگیش رو تبدیل کرده بود به یک جهنمی که ریکی داشت توش زندگی می‌کرد و اینجوری بود که میگفت من دیگه هیچی برای از دست دادن ندارم. یه مدت خیلی میفته تو فکر خودکشی، میفته تو فکر این که زندگی من تو این دنیا بیهوده است و من باید به زندگیم پایان بدم. اما قبل از این که جون خودش رو بگیره میخواست انتقامش رو هم بگیره. خب دیوید که مرده بود، میمونه مادرش و همسر مادرش. تلاش میکنه که مادر و همسر مادرش رو پیدا کنه اما موفق نمیشه، چون این فرقه خیلی محافظه کار بودن، خیلی حواسشون به لوکیشنشون بود، نمیذاشتن کسی به جز خودیاشون بتونه مثلا لوکیشنشون رو پیدا کنه و نمیتونه لوکیشن مادرش رو به دست بیاره پیدا کنه. اما موفق میشه لوکیشن یه نفر رو پیدا کنه. چه کسی؟ همون پرستارش انجلا، همون خانومی که توی دوران بچگیش در کنار دیوید خیلی این آدم رو اذیت میکرد. برسیم به 8 جنوری سال 2005 که ریکی بالاخره میتونه انجلا رو متقاعد کنه که شب برای شام بره آپارتمانش. میگه بیا شام پیش من بخور و با همین مقدار حرف بزنیم، مرور خاطرات گذشته رو کنیم و مثلا یه سری صحبت‌های مهم باهات دارم. انجلا میاد با آپارتمان ریکی و ریکی اونجا با یک تفنگ منتظرش بود. انجلا رو به قتل میرسونه، بعد سوار ماشینش میشه و
توی خیابونا شروع میکنه به رانندگی کردن. بعد از چندین دقیقه رانندگی یه جای خلوت پیدا میکنه، پارک میکنه یه گوشه، تفنگو میگیره سمت خودش و خودکشی میکنه. پلیس جسد ریکی رو فردا صبحش پیدا میکنه. توی ماشین خودش جونش رو گرفته بود. یه روز قبل از قتل ریکی ویدیو از خودش گرفته بود و احساساتش رو توی اون ویدیو بیان کرده بود. گفته بودش که میخوام قبل از اینکه جون خودم رو بگیرم انتقامم رو از این فرقه، از انجلا بگیرم و حداقل کاری که میتونم بکنم این باشه که عدالت رو در حق خودم اجرا کرده باشم، عدالت رو برقرار کرده باشم. فیلم ریکی توی اینترنت موجوده، فیلمی که یک روز قبل از این قتل و گرفتن جون خودش تهیه کرده. من تلاش کردم براتون این فیلم رو بذارم اما متاسفانه کپی رایت میخورد ویدیو و خب نمیتونم بذارم، اما میتونید این ویدیو رو تماشا کنید و خیلی ناراحت کننده بود که این فرقه چی کار کرده بود با ریکی. نه که بخوام قتل رو توجیه کنم اصلا، اما پوینتم زندگی خود ریکیه که اینقدر تلاش میکنه باز به زندگی عادی برگرده، تحت تراپی قرار میگیره، لایف استایلش رو عوض میکنه، اما در نهایت نمیتونه از این ابیوز های خیلی زیادی که براش اتفاق افتاده بود فرار کنه. متاسفانه این فرقه همچنان پابرجاست. حتی دیوید و این کالت سایت رسمی خودشون رو دارن. خیلی از کسایی که سروایو کردن از این فرقه اومدن بیرون، اونها هم دست به خودکشی زدن یا اگر حالا جون خودشون رو نگرفتن هیچ وقت نتونستن تا به امروز که داریم راجبش صحبت میکنیم به زندگی عادی برگردن. پرونده امروز به اتمام رسید. فرقه کودکان خدا یا کارگران جنسی خدا یا خیلی اسامی دیگه‌ای که به این فرقه داده بودن خیلی دردناک بود، خیلی ناراحت کننده بود، مخصوصا این بخشش که هنوز این فرقه داره فعالیت میکنه، هنوز عضو میگیره. تو همین سال 2025 که ما هستیم هنوز خیلی ها به این خزعبلاتی که توی این فرقه ها میگن باور دارن و خب زندگی خیلی ها نابود شده. ممنون که تا انتهای پرونده با من همراه بودید. اگر که هنوز دارید تصویر من رو میبینید فراموش کردید ویدیو رو لایک کنید. لایک شما دلگرمی برای ما، انرژی برای کار من و تیمم. اگر اولین بار بود که این ویدیو رو از من دیدید و نحوه بیان من رو دوست داشتید خیلی خوشحال میشم که کانال رو سابسکرایب کنید و جمع ما بزرگتر شه. یادتون باشه حتما راجع به این فرقه برای من کامنت بذارید، نظر شما چیه، شما چه فکری میکنید و به زودی مثل همیشه با یک ویدیوی جدید مجدد میام سراغتون.